سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با زگیل، به وجود آمدن زگیل در بدن و در قسمت‌های مختلف و مخصوصاً آسیب دیدن پوست مطالبی رو برای شما جمع‌آوری کردیم که امیدواریم مورد نظر شما قرار بگیره. زگیل غده گوشتی است که انواع آن بر روی دست و پا رشد میکنه، اما ممکنه بر روی تمام نقاط بدن هم دیده بشه و این غده ها را با داروهای مخصوصی میسوزانند و آن را درمان میکنند. اما محتوای داخل زگیل چیست؟ زگیل در اثر عفونت با ویروس پاپیلومای انسانی ایجاد میشه. این ویروس باعث ایجاد مقدار زیاد کراتین، پروتئین سخت که در لایه‌های بالای پوست ایجاد میشه خودشو نمایان میکنه. کراتین اضافی بافت زبر و سخت زگیل رو ایجاد میکنه. اما زگیل از چه چیزی به وجود میاد؟ زگیل‌های معمولی در اثر ویروس ایجاد میشن و با لمس به دیگران سرایت میکنند. بعد از اینکه پوست شما در معرض این ویروس قرار میگیره 2 تا 6 ماه طول میکشه تا زگیل ایجاد بشه. زگیل‌های معمولی معمولاً بی‌ضرر هستند و در نهایت خود به خود از بین میرن. آیا باید برای برداشتن زگیل کاری انجام بدم؟ نکته مهم که باید به خاطر داشته باشیم اینه که زگیل‌ها بی خطر هستند. در بیشتر موارد طی چند ماه یا چند سال خود به خود از بین میرن. اگه زگیل‌ها گسترش پیدا کنن باعث میشه که درد ایجاد بشه و بعضیا از ظاهر زگیل در صورتشون خوشایند نیستند. بنابراین شاید برای درمان آن مجبور به انجام درمان آن بشوید. آیا زگیل‌ها خود به خود از بین میرن؟ وقتی شخصی دارای سیستم ایمنی قوی هست، زگیل اغلب خود به خود از بین میره. هرچند این کار میتونه در عین حال ویروس ایجاد کننده زگیل میتونه به سایر نقاط بدن هم گسترش پیدا کنه که ممکنه منجر به زگیل‌های بیشتری بشه. پس برای عدم انتشار زگیل به بدن باید برای درمان آن صریحاً اقدام کنید. آیا زگیل دارای ریشه می باشه؟ برخلاف تصور عموم زگیل‌ها ریشه ندارند. منشأ اونها از لایه‌های بالایی پوست به نام اپیدرم تشکیل شده که با رشد اونها به لایه دوم و سوم میرسند و درم را ایجاد میکنند. اما زگیل ریشه ندارد. در واقع قسمت زیرین زگیل صاف میباشد. ظاهر زگیل ها چگونه است؟ زگیل ممکنه متورم یا قرمز باشد. پوست روی زگیل ممکنه در 1 تا 2 روز اول سیاه بشه که ممکنه نشانه مرگ سلول های زگیل باشه. زگیل ممکنه در عرض 1 تا 2 هفته از بین بره. چگونه میتونیم از ابتلا به زگیل جلوگیری کنیم؟ از خراشیدن روی زگیل با ناخن خودداری کنید. عادت جویدن ناخن را کنار بگذارید. از حوله، دستمال، لباس، ناخنگیر، تیغ یا سایر وسایل شخصی استفاده کنید و اونها رو با کسی به اشتراک نگذارید. به شخصی که مبتلا به زگیل شده است دست نزنید. اگه زگیل ها را از بدنم جدا کنم چه اتفاقی میفته؟ مسلماً برش، برداشتن، سوزاندن یا بریدن زگیل به طور معمول باعث ایجاد زگیل در پا و به طور بالقوه در سایر نواحی پوست بدن میشه که این خود میتونه منجر به عفونت یا گسترش بیشتر زگیل ها بشه. از کجا بفهمم که زگیل دارم؟ برخی از علائم شایع زگیل عبارتند از رویش پوست به رنگ گوشت یا بافت مانند گل کلم، پوستی که خوشه‌ای شده باشه، پوست توده‌های فیبری، نقاط تیره یا سیاه، به خارش، درد و یا فشار همراه خواهد بود. آیا وقتی که به زگیل‌ها فشار می‌آوریم باعث درد میشه؟ در حالی که اکثر زگیل‌ها درد ایجاد نمی‌کنند، برخی از آنها میتونن به ویژه در ناحیه‌ای رشد کنند که اغلب تحت فشار هستند. به عنوان مثال نوک انگشت اگه دچار زگیل بشه معمولاً دردناکه و توصیه میشه برای اطمینان از جدی نبودن آن به پزشک مراجعه کنند. کمبود چه موادی باعث ایجاد زگیل میشه؟ سطح پایین مواد معدنی روی در بیماران مبتلا به زگیل شایع ترین
کمبود مواد معدنی روی را در اشخاصی که بدنشان کمبود روی داشته مشاهده شده. چگونه می توانید از وجود زگیل در قسمت شرمگاهی خود خلاص شوید؟ گزینه‌های جراحی زیر برای از بین بردن زگیل در قسمت شرمگاهی کمک شایانی می‌کنند. اولین روش انجماد با نیتروژن هست که باعث انجماد میشه و تاولهایی رو در اطراف زگیل ایجاد میکنه. دومین روش الکتروکوتری هست. در این روش از جریان الکتریکی برای سوزاندن زگیل استفاده میشه. روش بعدی برش جراحی است که ممکنه پزشک از ابزارهای خاصی برای قطع زگیل استفاده کنه. و آخرین روش لیزر درمانی است. اگه زگیل را برش بدهیم آیا دوباره رشد میکنه؟ اگه تصمیم گرفتید که زگیل خود را درمان کنید، سعی کنید به آن دست نزنید. این ممکنه ویروس رو به نقاط بدن شما یا افراد دیگه منتقل کنه. صرف نظر از نحوه برداشتن اونها، زگیل ها پس از بین رفتن دوباره ممکنه ظاهر بشند. چرا زگیل ها در بدن سوراخ های ریز ایجاد می کنند؟ این سوراخ ها در واقع رگ های خونی غیر طبیعی هستند که توسط ویروس آسیب دیدند. معمولاً افرادی که دارای زگیل کف پا هستند و یا برجستگی های بزرگی در کف پا و یا انگشتان خود دارند، شاید شاهد سوراخ های کوچک یا فرو رفتگی هایی در پاهای خود باشند. چرا بعضی مواقع زگیل ها دردناک هستند؟ علت اصلی درد زگیل مخصوصاً زگیل کف پا به خاطر فشار زیاد بر روی این زگیل ها، بیمار برای فعالیت های بدنی خود فشار زیادی بر روی این زگیل ها وارد کرده و درد زیادی رو تجربه خواهد کرد. آیا مصرف قند برای قطع زگیل مؤثره؟ مصرف غذاهای شیرین، فرآورده شده و غذاهایی که دارای چربی حیوانی هستند همراه با کافئین و الکل که به عنوان عاملی برای تغذیه ویروس ها برای حفظ زگیل ها هستند. به همین دلیل بیماران مبتلا به زگیل در رژیم غذایی خودشون این مورد رو مد نظر خواهند داشت. اما درمان های طبیعی برای از بین بردن زگیل کدام هستند؟ اولین مورد استفاده از سرکه سیب هست. سرکه سیب یا آب لیمو دارای اسیدهای ملایمی هستند که زگیل را میسوزانند و مستقیما به ویروس حمله میکنند. برای استفاده از سرکه سیب و یا آب لیمو میتونید که یک پنبه رو به سرکه و یا آب لیمو آغشته کرده و پنبه را یک شب بر روی زگیل بچسبانید. هر شب این کار را تکرار کنید تا زگیل از بین برود. در سرکه سیب چه موادی وجود داره که زگیل رو از بین میبره؟ سرکه یک اسید استیکه، بنابراین میتونه برخی از انواع باکتری ها و ویروس ها رو در تمام قسمت های بدن بین ببره. در واقع سرکه به آرامی پوست آلوده رو از بین میبره و باعث از بین رفتن زگیل میشه. درست شبیه عملکرد اسید سالیسیلیک عمل خواهد کرد. آیا عسل زگیل رو از بین میبره؟ عسل با خواص ضد التهابی و ضد باکتریایی خودش میتونه به دلیل داشتن خواص دارویی به رفع زگیل کمک بکنه. پوشاندن زگیل با عسل از رسیدن اکسیژن به زگیل جلوگیری کرده و در از بین بردن زگیل کمک شایانی میکنه. عسل همچنین برای اهداف دارویی متعددی از جمله سوختگی، زخم و تبخال هم استفاده میشه. همینطور در صورت استفاده مواد طبیعی و از بین نرفتن زگیل، موارد و روش‌های پزشکی زیر هم توصیه میشه. طبق اعلام آکادمی آمریکایی انجمن پوست، گزینه‌های درمانی برای از بین بردن زگیل مخصوصاً در قسمت کف پا ارائه شده. یکی از این روش‌ها الکتروسرجری است که به از بین بردن زگیل با گرما میپردازه و همچنین روش بعدی کورتاژ هست که شامل برداشتن بافت زگیله. روش بعدی روش بلئومایسین هستش. در این روش از تحریک سیستم ایمنی بدن برای مقابله با زگیل استفاده میشه. در واقع در این روش از بیماری از ماده شیمیایی به نام دیفنسیپرون
استفاده میشه تا تشویق به مبارزه با زگیل بکنه. و روش آخر روش کانتاریدین هست که پزشک با قرار دادن کانتارتین بر روی زگیل باعث ایجاد تاول شده و زگیل رو از پوست جدا میکنند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با عزیزان خودتون هم به اشتراک بگذارید و همینطور اونو لایک کنید و از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.